توی این ویدیو به 4 تا از عجیب‌ترین ناگفته‌های زندگی قذافی میپردازیم که کمتر جایی شنیده شده. پروژه بزرگ شستشوی مغزی کودکان، شرایط منتخب شدن در گارد آمازون، نحوه اجباری کردن حجاب در کشور و داستان فریب و واردات دختران اروپایی. قذافی بعد از به قدرت رسیدن به این نتیجه رسید که برای حفظ حکومت نیاز به یک ایدئولوژی جدید داره. در نتیجه 6 سال زمان گذاشت و کتابی به نام کتاب سبز رو نوشت. محتواش شامل شعارهای توخالی و تفکرات ضد غربی بود. اون میخواست نسل جدیدی رو تربیت کنه که فقط به کتاب سبزش ایمان دارن. پس در مدارس ریاضی و علوم کنار زده شد و دستور داد فقط کتاب سبز تدریس بشه. بچه‌ها از بچگی یاد میگرفتن که دموکراسی غربی دروغی بیش نیست و حقیقت فقط نزد قذافی است. معلم‌ها بچه‌ها رو وادار می‌کردن که جملات کتاب رو از حفظ بگن. حتی اونا توی خونه تکلیف داشتن که کتاب رو برای پدر مادرشون با صدای بلند بخونن. اما خانواده‌ها جرأت مخالفت نداشتن. این شد که درون هر خونه ترس و تظاهر شکل گرفت. در ذهن بچه‌ها قذافی مثل یه پیامبر جا افتاده بود. اما وقتی بزرگ می‌شدن می‌دیدن واقعیت زندگی با وعده‌هایی که اون داده یکی نیست و دچار شکاف روانی می‌شدن. یه نسل از جوانانی که نه به غرب اعتماد داشتن نه به رهبر خودشون. اما گارد آمازون یکی از بحث برانگیزترین موضوعات دوران دیکتاتوری قذافی به حساب میاد. توی این گارد دختران محصل 17 تا 25 ساله رو که از لحاظ آمادگی جسمانی و زیبایی نمره قابل قبولی داشتن انتخاب می‌کردن. جالب اینجاست که قذافی فقط به همین موارد هم راضی نبود و خیلی وقتها در سفرهایی که میرفت از دخترانی که به طور اتفاقی میدید درخواست میکرد عضو گارد آمازون بشن و اونا هم چاره جز پذیرفتن این داستان نداشتن. افراد این گارد اجازه ازدواج و رابطه با مردها رو نداشتن و همگی باید نزدیک کاخ العزیزیه محل استقرار قذافی میبودن. قذافی خیلی وقتها رنگ مو یا شکل آرایش این زنها رو خودش انتخاب میکرد. برای مثال همه باید رژ قرمز یا صورتی میزدن. قذافی معتقد بود که وفاداری زنها از مردها بیشتره و همین باعث شده بود گارد امنیتی خودش رو از زنها انتخاب کنه. هرچند که همیشه شایعاتی مبنی بر سوء استفاده جنسی توسط قذافی از این گارد به گوش میرسید. قذافی این گارد رو به دنیا به عنوان نماد آزادی زنان مسلمان معرفی میکرد، اما در واقعیت بیشتر شبیه به یک حرمسرای نظامی بود. قذافی بعد از به قدرت رسیدن شعار میداد که لیبی باید از غرب زدگی پاک بشه و کشوری بر اساس قرآن ساخته بشه. برای همین هم در اولین مواردی که بهش ورود کرد حجاب اجباری زنان بود. در دهه 70 قذافی اعلام کرد که پوشش زنان باید اسلامی باشه. اون گفت زن بی حجاب نماد فساد غربه. در نتیجه مدارس و ادارات دولتی دستور گرفتن که دختران و زنان حجاب داشته باشن. پوشیدن لباس‌های مدرن غربی، آرایش و حتی مینی جوب ممنوع اعلام شد. اما این فقط یک قانون نبود، یک پروژه سیاسی بود. قذافی می‌خواست تصویر یک رهبر اسلامی رو بسازه. اون در رسانه‌ها خودش رو با قرآنی در دست نشون میداد. در سخنرانی‌هاش از شریعت میگفت و حجاب اجباری رو به عنوان نماد اسلامی بودن انقلاب سبز معرفی می‌کرد. در سطح جامعه زنانی که حجاب نداشتن تحت فشار بودند. ممکن بود از دانشگاه اخراج بشن یا از شغل دولتی محروم بشن. در مدارس دختران مجبور می شدن روسری به سر کنند. پلیس انقلابی هم در خیابانها مراقب بود که کسی از قوانین تخطی نکنه. اما یکی از سیاه‌ترین بخش‌های زندگی قذافی داستان دختران اروپایی است. اون حلقه ای از اطرافیان مورد اعتمادش رو مأمور می‌کرد تا از فرانسه، ایتالیا و کشورهای اروپای شرقی دختران جوان رو به طرابلس بکشونه. ظاهر قضیه جذاب بود. دعوت به بورسیه تحصیلی، سفر فرهنگی یا حتی فرصت مدلینگ و کار. اما پشت پرده مقصد اصلی فقط یک جا بود: کاخ العزیزیه. وقتی این دختران وارد لیبی می شدن خبری از دانشگاه یا برنامه‌های فرهنگی نبود. در عوض ماشین‌های سیاه با شیشه‌های دودی اونا رو مستقیم به اقامتگاه رهبر می‌بردن. در همون شب‌های اول بسیاری از اونا متوجه می‌شدن که نه مهمان رسمی بلکه اسیر یه دیکتاتور هستن. قذافی برای این دخترها مهمونی‌های شبانه ترتیب میداد. مشروب و موسیقی برخلاف قوانین لیبی اونجا آزاد بود. حالا اونا باید در جمعی بسته با لباسی که او انتخاب می‌کرد حاضر می‌شدن.
بعضی از این دخترها رو مجبور میکرد به اتاق شخصیش برن. روایت ها میگن سن بعضی از این دخترها تنها 16 یا 17 سال بود. این دختران فقط ابزار لذت نبودن. قذافی از اونها برای نمایش قدرت هم استفاده میکرد. وقتی در غرب میگفتن رهبر مسلمان لیبی، او در خفا دختران همان غرب را به اسارت گرفته بود. انگار براش یه نوع انتقام از اروپا بود، انتقامی که قربانیانش بیگناهترین انسانها بودند. سالها بعد وقتی رژیم او سقوط کرد، سکوت قربانیان شکست. خبرنگار فرانسوی آنیک کوژان در کتاب حرمسرای قذافی شهادت‌های تکان دهنده جمع‌آوری کرده بود. یه دختر فرانسوی تعریف می‌کرد: فکر می‌کردم به دیدار فرهنگی آمدم، اما همان شب اول همه چیز تمام شد. قذافی گفت من متعلق به او هستم. امروز بعد از مرگ قذافی ماجرای دختران اروپایی بخشی از پرونده سیاهی است که از او به جا مانده. پرونده‌ای که نشون میده قدرت مطلق وقتی با شهوت و جنون ترکیب بشن، حتی یک رهبر مدعی دین و عدالت رو هم به هیولای بیرحم تبدیل میکنه. اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد، خوشحال میشیم که ما رو سابسکرایب کنید.